فصل 22 پیاده رونده، راهنمای بازی و همچنین علیه پیاده های رونده. ارزش پیاده در جریان بازی میتونه متفاوت باشه. نزدیکی پیاده به خانه ترفیع موجب افزایش قدرت اون میشه. ارزش پیاده رونده خیلی بیشتر میشه. این ارزش به خصوص در آخر بازی که سوارهای کمی در صفحه هستن بیشتر و بیشتر میشه و میتونه به ترفیع پیاده کمک بکنه. سلام، من مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس بین‌المللی فدراسیون جهانی شطرنج. خوشحالم که در خدمت شما عزیزان هستم. با فصل 22 از کتاب در شطرنج متحول شوید رسیدیم به ایستگاه 22. بریم سراغ اولین دیاگرام. بازی مابین آقای میخائیل باتوینیک و لیلیانتال سال 1936. خب در این لحظه نوبت حرکت با سیاه هست و حرکت نمونه‌ای رو در این لحظه انجام دادن سیاه، ولی خب حرکتشون اشتباه هست، اشتباه فاحشی هست. به سفید یک پیاده رونده دور قدرتمند تقدیم میکنه. ببینیم با هم دیگه. پیاده در پیاده، بعد از پیاده در پیاده رخ‌ها دوبل میشن، تعویض رخ‌ها به نوعی اجبار شد و بعد از رخ C7 ملاحظه می‌فرمایید که سیاه چه اقداماتی میتونه انجام بده. در بازی اصلی سیاه وزیر رو به خونه B5 اومده که با پیاده در پیاده مواجه شده. باتوینیک ادامه امن‌تری رو اینجا انتخاب کرد و تونست بازی رو به برد برسونه. با همدیگه برمیگردیم به شرایط اولیه بازی و پیشنهاد خود آقای باتوینیک اینجا این بوده که سیاه میبایستی حرکت خوب اسب F6 رو انجام میداد. خب بعد از اسب در اسب پیاده در اسب امکان پذیر هست و خب وزیر در F6 روندن پیاده میتونست تا حدودی بازی رو متعادل تر بکنه و برای سیاه قابل ادامه باشه بازی. خب برمیگردیم بازی اصلی رو میبینیم. به 5 اینجا اشتباه بود. دلیلش رو هم خدمت شما عزیزان گفتم که یک پیاده رونده برای سفید ایجاد شد و به واسطه همین پیاده رونده امکان برد حاصل میشه. خب امکان داره برخی از شما عزیزان وزیر در B3 رو دیده باشید و بفرمایید که این وضعیت بله با دو علامت سوال حرکت وزیر در B3 مواجه میشه. چرا؟ چون حرکت اسب E7 کیش شاه رو در حقیقت در تنگنا قرار داده، رخ در اسب و ماتی که مشاهده میفرمایید. پس وزیر در B3 بلاندری بیش نیست. در ادامه بازی وزیر به خونه B5 پیاده در پیاده و حرکت وزیر E2 کیش. خب ادامه امن‌تر وزیر F2 هست. آقای باتوینیک انجامش دادن. بعد از تعویض وزیرها حرکت اسب به خونه B6 و ملاحظه بفرمایید که پیاده A چطور میتونه خطرساز بشه برای سیاه و حرکت رخ C8 تعویض رخ‌ها تا پیاده A بسیار قدرتمند و خطرناک بشه. ادامه بازی هم زیبا هست. با هم دیگه ببینیم که چطور آقای باتوینیک این برتری و این پیاده رونده دور رو چقدر زیبا به برد رسوندن. اسب E8 پیاده به خونه A6، اسب C7 پیاده به خونه A7 و در حرکت بعدی قرار هست سفید اسب E6 کنه. از این رو سیاه سریعتر اسب خودش رو به خونه A8 میبره. خب بعد از این حرکت ملاحظه میفرمایید یک پیاده دیگه سقوط کرد، شاه سیاه نزدیک میشه و بعد از حرکت E5 شاه سیاه E7 شاه سفید عازم منطقه جناح وزیر یا پیاده A7 خودش هست. بعد از F6 شاه به خونه F4 میره و بعد از اسب کیش شاه راه دیگه ای رو انتخاب میکنه. ملاحظه میفرمایید که از چه مسیری شاه سفید حرکت کرد و عازم کجا هست. خب به این ترتیب سیاه تسلیم شد. بریم با هم دیگه به سراغ تماشای مثال بعدی. این یک بازی هست که از اول با هم دیگه میبینیم. E4 C5 دفاع سیسیلی، اسب F3 اسب C6 D4 و شاخه اوپن از دفاع سیسیلی هست، سیسیلی باز. بعد از E5 اسب به خونه B5 میره. بعد از حرکت D6 حرکت اسب C3 A6 اسب به خونه A3 میاد، مجبور هست. کلاشنیکوف وریشن یا واریاسیون کلاشنیکوف هست از دفاع سیسیلی. بعد از B5 تهدید سیاه به 4 هست
مشخص و پرواضح هست این تهدید. از این رو حرکت اسب D5 توسط سفید انجام میشه. اسب خودش رو به خونه مرکزی برده. بعد از حرکت اسب E7 سیاه خب تحمل نمیکنه حضور اسب در خونه مرکزی رو. اینجا اسب در اسب زده میشه، با پیاده ای میزنه سفید تا اسب عاصب جریان بازی وارد بشه. خب سیاه گسترش خودش رو تکمیل میکنه. فیل E7 فیل E3 رخ B8 پیاده به خونه A4. با هم دیگه ببینیم در این لحظه اسب گسترش پیدا میکنه به خونه F6 فیل E2. هر دو طرف گسترششون رو دارن تکمیل میکنن. خب میبینیم که پیاده D5 الان زیر ضرب قرار داره و تهدید شده. ببینیم سفید با چه حرکتی این پیاده رو دفاع میکنه. حرکت جالب اسب 6 که خب دفاع خوبی کرده با حمایت فیل و پیاده آ هم احتمالاً به سرعت به خونه A5 خواهد رفت. بعد از اسب D7 بله پیاده به خونه A5 میره. اسب در اسب فیل و وزیر سیاه تهدید شده. وزیر جایی نداره جز D7 قلعه و ملاحظه میفرمایید سفید با روندن پیاده های خودش اکثریت پیاده‌ای در جناح وزیر رو به دست آورده. یه 2-1 داره که این 2-1ش در حقیقت به زودی تبدیل به یک پیاده رونده میشن. با هم دیگه ببینیم چطور این اتفاق قرار هست بیفته. خب حرکت رخ به خونه C8 رخ B1 و بعد از رخ C3 وزیر D2 رخهای سیاه دوب شدن و حرکت خوب B5 انجام شد. ملاحظه می‌فرمایید که این طرح بسیار طرح ایدئال و عالی هست برای سفید که روندن پیاده باعث شد یک پیاده رونده برای خودش ایجاد بکنه. رخ C3 تهدید شده و حرکت سیاه رخ در فیل هست که اشتباهی بزرگ به حساب میاد و چنانچه پیاده در رخ در و فیل به خونه D8 میره. ملاحظه بفرمایید دلیل این حرکت تعویض فیل ها هستش و اینکه خب فیل به 7 مسیرش بر روی قطر بزرگ باز نشه. بعد از رخ C2 وزیر به خونه D1 میاد. فیل در فیل رخ در فیل پیاده A5 زده شد ولی خب حرکت چندان صحیحی نبود. ملاحظه میفرمایید که اینجا وزیر در رخ میتونه کار رو تموم بکنه. بعد از حرکت رخ در وزیر در رخ حرکت رخ به 8 و بازی به اتمام میرسه. سیاه هواکشی در سمت قلعه خودش نداشت و دیدید که چطور سفید به پیروزی رسید. میریم به سراغ تماشای مثال بعدی که جزء تمرین ها هستش و بابت حل هر تمرین امتیازی رو برای خودتون عزیزان در نظر بگیرید. نوبت حرکت با سیاه هست. سیاه حرکت C4 رو انجام میده. بعد از حرکت H3 حرکت C3 و خب وضعیت سیاه برنده هست به واسطه یک پیاده قدرتمند در خونه C3. در ادامه ببینیم بعد از اینکه وزیر به خونه B3 اومد سیاه حرکت فیل به خونه C5 رو انجام داده. پیاده دیگری که مورد هدف و حمله قرار گرفته در حال حاضر پیاده F2 هست. سفید با رخ C2 از پیاده F2 محافظت میکنه. رخ به رخ پیشنهاد تعویض بسیار بسیار عالی. بعد از اینکه رخ در رخ اجبار به نظر میرسه چون اسب در رخ فیل در F2 رو به همراه داره. بعد از رخ در رخ پیاده در رخ و چنانچه ملاحظه میفرمایید برد سیاه قطعی هستش. خب بریم با هم دیگه تمرین بعدی رو ببینیم. برای ادامه در حقیقت ملاحظه بفرمایید رخ به خونه E2 اومد و حالا چطور سیاه قرار هست بازی رو به برد برسونه. تا اینجا برای خودتون 2 امتیاز در نظر بگیرید چنانچه شاخه ها رو صحیح محاسبه کردید. بعد از حرکت تماشایی فیل در رخ فیل در عذرخواهی میکنم پیاده F2 شاه به خونه G2 میاد. چنانچه با وزیر میزد ما حرکت جالب و جذاب رخ C1 رو انجام میدادیم. رخ به وزیر برای منحرف کردن وزیر و ترفیع پیاده
D2 پیاده D2 ترفیعش الان هدف اصلی برای سیاه هست. وزیر به خونه D1، فیل به خونه E3 دفاع از پیاده، اسب در پیاده و حرکت وزیر D4. اسب آچمز هست و قرار فشار بر روی این اسب اضافه بشه با حرکت وزیر E1 و فشار بیشتر بر روی پوزیسیون سفید وارد میشه. اسب در E4، اسب در اسب، وزیر کیش و حرکت وزیر به خونه D4. خب ملاحظه می‌فرمایید بعد از رخ G2 رخ به وزیر و وزیر تهدید شده. حالا فیل F1 هست که مورد حمله قرار گرفته. وزیر در فیل، رخ در فیل، تهدید مات در خونه H1 تهدید بسیار جدی هست. G4 رخ به وزیر، رخ به رخ کیش، وزیر به خونه F1 میاد. تهدید جدیدی ایجاد شده و تهدید مهم و ماتی هست. بعد از رخ G2 وزیر در پیاده B5 و سیاه با اضافه داشتن 2 پیاده این بازی رو به سادگی میتونه به برد تبدیل بکنه. خب میریم به سراغ بازی بعدی، تمرین بعدی. ببینیم که در این تمرین نوبت حرکت با سیاه هست. چه حرکتی رو انجام داده سیاه؟ حرکت E5 از آچمز بودن پیاده D4 به نوعی بهره برده و حرکت خوب E5 رو انجام داده. حرکت D5 پیاده سفید تبدیل شده به یک پیاده رونده. اسب C4 تهدید رخ، رخ E2 بهترین گزینه. اسب بلوکه میکنه پیاده رونده رو. یک حرکت ایدئال و صحیح. بلوکه کردن پیاده رونده. ستون C در اختیار سیاه هست و خب ملاحظه میفرمایید که سیاه هدفی داره در حقیقت برای دوب کردن رخ‌های خودش. اسب D6 بسیار اسب خوبی هست. محافظت از پیاده B7، فشار بر روی پیاده E4 و همچنین بلوکه کردن پیاده رونده D5 رو به عهده گرفته. بعد از G3 رخ‌های سیاه دوب شدن و تسلط سیاه بر روی ستون C بسیار بسیار مهم هست. رخ به خونه E1، رخ در رخ و حرکت F5. ضربه زدن به ساختار پیاده‌ای مرکزی سفید هدف سیاه هست و حرکت B5. سیاه در جناح وزیر یک 2-1 داره که احتمالاً قصدش ایجاد یک رونده در جناح وزیر هست. خب بعد از A5 شاه سیاه هم وارد جریان بازی میشه و ملاحظه میفرمایید که شاه خودش رو به خونه ایدئال نزدیک میکنه. خونه ایدئالی که شاه مد نظرش بود خونه C5 هست و از این طریق میتونه ورود پیدا بکنه و به جبهه جناح شاه و پیاده های سفید حمله بکنه. خب برای تماشای این بازی، دیدن شاخه‌های این بازی حتما 2 امتیاز در نظر بگیرید. بریم ادامه بازی رو ببینیم. اسب به خونه D2، تهدید پیاده E4، فیل C2، اسب به خونه F1، شاه در پیاده A، اسب در پیاده G و یک 2-1 دیگه در جناح شاه حالا ایجاد شده. بعد از کیش اسب به خونه F3 میاد و پیاده تنها مانده H رو هم از سفید بگیره و خب برد بسیار بسیار راحت تر میشه. 2 امتیاز هم برای تماشای این بازی برای خودتون در نظر بگیرید. بریم به سراغ یک دیاگرام زیبا و تماشایی. نوبت حرکت با سفید هست. حرکت خوب سفید رو حدس بزنید. به نظر میاد این شروع بازی از ساختار جوجه تیغی به وجود اومده باشه در برابر ماروتسی یا ماروکسی و ملاحظه می‌فرمایید مانور رتی توسط سوارهای سیاه وزیر و فیل در قطر AHH1 برگزار شده، انجام شده. در ادامه نوبت حرکت با سفید هست. د در C با پیاده که بزنه پیاده B را میفته. خب ملاحظه می‌فرمایید همانند دیاگرام های پیشین سفید یک 2-1 رو برای خودش آماده کرده. ببینیم از این 2-1 که در لحظاتی بعد به سرعت تبدیل میشه به یک پیاده رونده چطور استفاده میکنه. وزیر به خونه A7، اسب C4، پیاده رونده سیاه بلوکه میشه، کنترل میشه خونه B6. بعد از وزیر A8، فیل در اسب پیاده و روندن پیاده B رو تبدیل کرد به یک
پیاده بسیار بسیار خطرناک. خب یک حرکت تماشایی حمله برخاست بر روی رخ C6 سیاه رو وادار میکنه به دادن تفاوت. بعد از اسب در اسب، فیل در فیل، تعویض‌هایی انجام گرفت تا موقعیت به سود سفید پیش بره. فیل به خونه E7 تا از پیاده ضعیف شده C5 دفاع بکنه. وزیر به منطقه شاه، به جناح شاه میاد و با کیش وارد جریان بازی میشه. تهدید رو ملاحظه میفرمایید، هم کیش هم پیاده F7. خب سیاه با حرکت فیل F8 هم از پیاده F دفاع میکنه و احتمالاً وزیر کیش رو قصد این رو داره که با حرکت فیل J7 جواب بده. حرکت تماشایی اسب در C5 ملاحظه میفرمایید چنانچه سیاه با رخ یا با فیل بزنه سوار رو پس میده و فقط اینجا یک پیاده از دست داده. وزیر به وزیر، اسب در پیاده، یک حرکت جالب دیگه و ملاحظه میفرمایید که با گرفتن پیاده اضافه و داشتن یک تفاوت به راحتی سفید برنده بازی هست. برای تماشای حرکات این بازی هم 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تماشای یک بازی زیبای دیگه. نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت رخ C1 رو انجام میده. چنانچه سیاه رخ در پیاده بزنه مجددا رخ برمیگرده D1. پیاده های سیاه رو ملاحظه میفرمایید در A6 به 5 رونده هستند، ولی فیل آچمز شده و تهدید سفید جدی هست. حرکتی که سفید پیش رو داره میتونه فیل به خونه C7 یا فیل به خونه J5 باشه. با هم دیگه ببینیم. فیل C7 قطعا حرکت بهتری هست، چنانچه رخ در فیل بزنه قشنگ دفاع میکنه وضعیت رو. خب شاه به خونه J8 میاد تا از فیل E5 در امان باشه. فیل به خونه E5 پیاده، ترفیع پیاده کنترل میشه، خونه B2 کنترل شده، رخ به فیل، رخ کیش و حرکت فیل کیش. ملاحظه میفرمایید که تعویض بجا و به موقعی رو سفید انجام داد. خب باز هم شاه F7، فیل به خونه صحیح آسه میاد تا در این قطر کنترل بکنه هم پیاده رو و هم به نوعی بلوکه کرده باشه روندن پیاده رو. برای تماشای شاخه این بازی هم 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. وضعیت رسید به پوزیسیون پیش رو. شاه رسیده به خونه C3. ببینیم که سفید قرار هست چطور این بازی رو ببره. با حرکت صحیح G4 احسن، مسیر پیاده E باز میشه و پیاده E خطرساز شده. خب بعد از روندن پیاده A، پیاده E به جلو میره و بعد از وزیر شدن ملاحظه میفهمید که یک کیش بسیار طلایی باعث میشه که سفید به راحتی بازی رو ببره. ملاحظه میفرمایید و خونه J6 مانعی برای نزدیک شدن شاه سیاه و همچنین کنترل خانه های کلیدی پیاده و به تبع اون روندن پیاده به سمت خونه H8. میریم با هم دیگه به سراغ تمرین بعدی. برای این تمرین هم 2 امتیاز در نظر بگیرید. نوبت حرکت با سفید هست. سفید به جای اینکه پیاده در پیاده 3 بزنه، پیاده رو میرونه به خونه D که یک پیاده رونده بسیار قدرتمند برای خودش ایجاد کرده باشه. بعد از رخ F5 رخ به خونه C4 و حمله دوگانه بر روی پیاده های ضعیف سیاه. پیاده به خونه C5 تا مسیر فیل باز بشه. پیاده A4 سقوط میکنه. برای اینکه سیاه پیاده A رو از دست نده A6 میکنه. رخ به خونه A5. میدونید در آخر بازی گرفتن پیاده یا پیاده خوری بسیار بسیار اهمیت داره. حرکت جالب به 4 پیاده در پیاده، رخ در رخ و پیاده رسید به خونه D7. خب تهدید پر واضح هست. رخ قرار هست، عذرخواهی میکنم، فیل قرار هست به خونه C7 یا G5 مجددا وارد بشه و پوزیسیونی شبیه پوزیسیون قبلی رو ما شاهدش هستیم که در اون حرکات برنده رو شما عزیزان دیدید. 2 امتیاز هم برای این بازی در نظر بگیرید. میریم با هم دیگه به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت D4 یک آینده خوب برای این پیاده در حقیقت آماده شده. پیاده رونده بعد از J4 رخ به خونه E1، فشار بر روی پیاده های ضعیف
ایده‌ای که باید در آخر بازی خیلی بهش توجه کرد. پیاده در پیاده، رخ در پیاده، رخ به رخ، رخ در رخ، پیاده در پیاده و پیاده حرکت میکنه به خونه E7. بعد از پیاده در پیاده کیش، وزیر در پیاده، وزیر در پیاده، وزیر کیش، حرکت وزیر H3، وزیر D3، وزیر کیش، وزیر کیش، وزیر به خونه B3. خب ملاحظه میفرمایید که وضعیت به نفع سیاه رقم میخوره و بعد از این کیش سفید بازی رو مجبور هست که واگذار بکنه. وضعیتش کاملا بازنده هست. شاه سیاه در موقعیت امنی قرار داره و وضعیت به نفع کاملا به نفع سیاه هست. خب در ادامه بردن این بازی را هم ببینید خالی از لطف نیست. بعد از حرکت شاه به خونه F1، وزیر کیش، وزیر H1 و وزیر در وزیر، امکان داره از خودتون سوال بکنید که خب شاه سفید سریعا به پیاده D3 خواهد رسید، پس چطور بازی رو میبره؟ موقعیت شاه سیاه به مراتب عالی تر هست، نفوذ بیشتری داشته و به این ترتیب میتونه بازی رو به بردی ساده برای خودش تبدیل بکنه. 2 امتیاز برای این بازی برای خودتون در نظر بگیرید. این وضعیت رو هم با هم دیگه ببینیم. وزیر E4 کیش، بعد از زدن شاه به خونه F2 میاد و پیاده رونده دور حرکت میکنه. شاه به خونه C3، پیاده سیاه به سرعت وزیر میشه. بعد از وزیر شدن پیاده سفید، وزیر به خونه D4 میاد و به سرعت برد رو در حقیقت برای سیاه رقم میزنه. بعد از این کیش ملاحظه میفرمایید که تعویض وزیرها اجبار و پیاده C4 و به تبع اون آ هم در حقیقت از دست میره. خب این وضعیت رو هم با هم ببینیم. وزیر J1، بعد از شاه بالا، پیاده ها زده شدن، شاه باز نزدیک میشه و باز هم بد نیست که ببینید حضور شاه در آخر بازی، نفوذ شاه، سنترالیزه شدن شاه چطور میتونه برد رو برای یکی از طرفین به ارمغان بیاره. ملاحظه میفرمایید اجبار در حرکت و حرکات ذخیره سفید تمام میشه. شاه سیاه به خانه کلیدی و برد سیاه قطعی هست. خب دوستان عزیز، امیدوارم که از این فصل 22 موضوع در مورد پیاده های رونده بود، خصوصا در آخر بازی. اهمیت ترفیع پیاده رو با هم دیگه دیدیم. از این فصل امیدوارم لذت برده باشید و خب چنانچه در حل تمرین ها امتیازی معادل 18 امتیاز آوردید، خیلی عالی بودید. معادل 14 امتیاز خوب و چنانچه کمتر از این امتیاز به دست آوردید، حتما تمرین ها رو مجدد انجام بدید، فیلم رو مجدد ببینید. واقعا ترفیع پیاده بسیار بسیار مهم هست. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا فصل 23. خدا نگهدار.